تا به حال شده که برای چیزی که بهش باور دارین فداکاری کنین و ریسک از دست دادن چیزی بزرگ رو به جان بخرین. داستان امروز روایت مادریه که به خاطر انتظاراتی که از خودش داشت در مرز از دست دادن همه چیز قرار گرفت. ماهگل با دلی پر از درد تصمیم میگیره نوزادش رو رها کنه، جایی که شاید هیچ کس دیگه‌ای هم نتونه اون رو پیدا کنه. اما هیچ کس نمیدونه دنیای پر از درد و ترس این مادر چه معجزه‌ای رو برای اون دختر کوچولو رقم میزنه. چه اتفاقی میفته وقتی که تصمیمات ما فراتر از حد توانمون میرن؟ آیا این اقدام وحشتناک به معنای پایان کاره؟ یا شاید چیزی در انتظار این مادر و دختر باشه که هیچ کس به فکرش هم نمیرسید؟ اگر کنجکاوید بدونین که چه اتفاقی در بیابان در قلب شب انتظار این دو نفر رو میکشه، با ما همراه باشین تا این حکایت عجیب و پر از احساسات رو بشنوید. ماهگل زنی با چهره ای ساده اما با قلبی پر از احساسات پیچیده در یکی از روستاهای دوردست زندگی میکرد. در گوشه ای از این روستای کوچک که در دل دشت‌های بی‌پایان قرار داشت، زندگیش جریان داشت. او در کنار همسرش غلامرضا که مردی سختگیر و بی احساس بود، روزهایش را می‌گذراند. غلامرضا همیشه در جستجوی پسری بود که به زندگیشان رنگ و بویی جدید بدهد، اما ماهگل هر بار که باردار می‌شد و به دلی پر از امید به زایمان می‌رسید، تنها یک آرزو داشت: خدایا فقط این بار پسر، لطفاً پسر. هر بار که ماهگل یک دختر به دنیا می آورد، نگاه‌های سرد و بی‌حوصله غلامرضا به او می افتاد. این نگاه‌ها هیچ وقت از ذهن ماهگل پاک نمی شد. او هنوز به یاد داشت که وقتی دختر اولش به دنیا آمد، غلامرضا با نگاهی بی تفاوت به او گفت: دوباره دختر؟ این جمله مانند تیری به دل ماهگل می نشست. اما او هر بار با لبخندی ضعیف دخترانشان را در آغوش می گرفت و از آنها مراقبت می کرد. اما این بار فرق داشت. بارداری پنجم ماهگل انگار دنیای او را به لرزه انداخته بود. غلامرضا دیگر تحمل هیچ دختری را نداشت. او که دیگر به وضوح از داشتن دختر خسته شده بود، به ماهگل گفت: اگر این بار هم دختر باشد خودت میدانی که چه کار باید بکنی. این جمله همچنان در گوش ماهگل زنگ میزد و به او آرامش نمیداد. ماهگل در دل خود میدانست که اگر باز هم دختر به دنیا بیاورد، شاید این آخرین فرصت او برای داشتن یک زندگی آرام و بی دغدغه باشد. او همیشه خود را در سایه خواسته های غلامرضا میدید، اما اکنون چیزی در دلش تغییر کرده بود. شاید به این دلیل که دیگر هیچ چیز جز آرامش در دلش نبود و احساس می‌کرد که تمام این فشارها، دردهایش و احساسات سرکوب شده همه به نقطه اوج خود رسیدند. شب زایمان فرا رسید. ماهگل در دل شب، در حالی که دردهای زایمان مانند سیلی به جانش میزد، تنها به این فکر میکرد که چه به سر زندگیش خواهد آمد. او که خود را در این دنیا غرق شده میدید، هیچ امیدی به آرامش نداشت. تنها آرزویش این بود که غلامرضا رضایت دهد. او که از دختران متوالی خسته شده بود، حالا ماهگل را در مرز یک تصمیم بزرگ قرار داده بود. اگر این بار هم دختر باشد چه می شود؟ در دل تاریکی شب ماهگل تنها با درد و رنج زایمان دست و پنجه نرم می کرد.
صدای ناله‌هایش در خانه پیچیده بود. دستانش خالی از توان شده بود و تنها چیزی که او را به جلو می برد همین آرزوی فراموش شده برای رضایت غلامرضا بود. وقتی خاله حنیفه قابله محل نوزاد را در دستانش گرفت و گفت سلامت و زیباست اما دختر است. قلب ماهگل برای یه لحظه ایستاد. همه چیز به هم ریخت. ماهگل با چشمان خیس از اشک نوزاد دخترش را در آغوش گرفت و سرش را پایین انداخت. او که همیشه با آرزوی داشتن یک پسر از خواب بیدار می شد، حالا باید با واقعیتی روبرو می شد که نمیدانست چطور باید با آن کنار بیاید. غلامرضا که هنوز در کنار تخت ایستاده بود به نوزاد نگاه کرد و بدون هیچ کلمه‌ای به بیرون رفت. سکوت خانه مانند چاقویی در دل ماهگل فرو می رفت. چشمان ماهگل از اشک پر شده بود. نگاهش به نوزادش ثابت مانده بود اما ذهنش هزاران فکر را از سر می گذراند. آیا این زندگی واقعا برای من درست است؟ آیا تا به اینجا باید بی‌وقفه فدای خواسته های دیگران بشوم؟ او از خود می‌پرسید. هرچه بیشتر به چهره کوچک نوزادش نگاه می‌کرد، بیشتر در دلش تردید و پشیمانی موج می‌زد. اما در آن لحظه صدای غلامرضا از بیرون شنیده شد. او به آرامی گفت باز هم دختر، جمله‌ای که برای همیشه در دل ماهگل باقی می‌ماند. نه به عنوان یک جمله بلکه به عنوان زخمی عمیق بر روحش. شاید غلامرضا هیچ وقت نمی‌دانست که این حرف چه تأثیر عمیقی بر ماهگل خواهد گذاشت. این جمله همان چیزی بود که او را به نقطه بحرانی رساند. در شب‌های بعد ماهگل به سکوت غم‌انگیز خانه خود عادت کرد. روزها در کنار نوزادش می‌نشست و شب‌ها در دل خود غرق در افکار تاریکی می‌شد که هیچ کس از آنها با خبر نبود. گاهی اوقات صدای گریه‌های نوزادش در خانه تنها صدایی بود که در سکوت شب به گوش می‌رسید. این گریه‌ها در ابتدا او را از خواب بیدار می‌کرد و به دلش رنج می‌آورد. اما به مرور زمان این صدای گریه تبدیل به یک بخش از روزهایش شد. غلامرضا که دیگر هیچ علاقه‌ای به دختران نداشت، همچنان بی‌اعتنا به خانه باز می‌گشت. هر روز در دل ماهگل حس عمیق‌تر از ناامیدی رشد می‌کرد. دیگر از خواسته های او هیچ گونه امیدی نداشت. حتی در دل شب وقتی به نوزادش نگاه می‌کرد، دلتنگی و افسردگی در چشمانش به وضوح نمایان بود. زنان روستا هر روز بیشتر به خانه ماهگل می‌آمدند و در حالی که با یکدیگر صحبت می‌کردند به او دلسوزی می‌کردند. آنها از شانس بد ماهگل می‌گفتند، از اینکه چگونه همیشه به جای پسر دختر می‌آورد. این حرف‌ها همچنان که به گوش ماهگل می‌رسید، قلبش را بیشتر از پیش می‌شکست. اما او همچنان از هر چیزی که موجب می‌شد احساس کند هنوز مادر است دریغ نمی‌کرد. حتی زمانی که می‌دید دیگران به او نگاه‌هایی تحقیرآمیز می‌کنند، خودش را میزد و به نوزادش میگفت شما ارزشمندید، شما بهترین چیزی هستید که به دنیا آوردم. ماهگل به جایی رسید که دیگر نمیتوانست بیش از این در کنار غلامرضا زندگی کند. حرفهای او دیگر برایش چیزی نداشت. هیچ حمایتی از او نمیدید. نه از سوی غلامرضا، نه از سوی خانواده‌اش و نه از دیگران. ماهگل در دل خود به تصمیمی سخت فکر می‌کرد. تصمیمی که شاید دیگر هیچ راه برگشتی نداشت. آیا باید این بچه را به دنیای دیگری بسپارد؟ آیا باید از چیزی که در دلش می‌جوشید رها می‌شد؟ در یک شب سرد و بی صدای زمستانی،
ماهگل به کنار پنجره ایستاده بود و به دنیای تاریک بیرون نگاه میکرد. این شبهایی شده بود که دیگر هیچ امیدی در دلش نمانده بود. او هر شب در ذهن خود زندگی گذشته‌اش را مرور می‌کرد. روزهایی که با امید و آرزو در کنار غلامرضا زندگی کرده بود. روزهایی که فکر می‌کرد همه چیز درست خواهد شد. اما حالا احساس می‌کرد که برای همیشه در سیاهی به دام افتاده است. نگاه ماهگل به نقطه‌ای خیره ماند. در دل شب صدای گریه نوزادش به گوشش رسید. ماهگل به سمت گهواره دوید و در آنجا دخترش را در آغوش گرفت. او به آرامی دخترش را نوازش کرد و با دلسوزی زمزمه کرد: تو همیشه برای من عزیز خواهی بود. هرچه که دیگران بگویند، برای من تو همه چیز هستی. غلامرضا شبها دیگر به خانه نمی آمد. او درگیر زندگی خود شده بود و هیچ توجهی به همسر و دخترانش نداشت. ماهگل هر شب از او خبری نداشت، اما این تنها چیزی بود که دیگر برایش مهم نبود. او دیگر خود را در این زندگی گیر افتاده نمی‌دید. تنها چیزی که او را به جلو می‌برد دختر کوچکش بود. 3 روز از تولد نوزادش گذشته بود. این 3 روز برای ماهگل همچون سالها گذشت. او احساس می‌کرد که دنیا علیهش ایستاده است. همه چیز در ذهنش مبهم بود و احساس می‌کرد که نمی‌تواند دیگر بیشتر از این تحمل کند. غم و درد در دلش فشرده می‌شد، اما نمی‌توانست به هیچ کس بگوید که چه بر سرش آمده است. او در تنهایی و سکوت زندگی می‌کرد و در دل خود به خود می‌گفت: چطور توانستم این دختر کوچولو را تنها بگذارم؟ در همان شب‌ها برخی از همسایه‌ها دوباره به خانه‌اش آمدند. آنها از بابت وضعیت زندگی ماهگل صحبت می‌کردند. اما هیچ کس نمی‌دانست که ماهگل در دلش چه می‌گذرد. او همچنان دست‌هایش را می‌شست، در حالی که در این فکر بود که آیا روزی این درد به پایان خواهد رسید؟ آیا روزی خواهد رسید که از این زندگی خسته کننده خلاص شود؟ یک روز دیگر از خواب بیدار شد. ماهگل به سختی از رخت خواب بلند شد و به سوی دخترش رفت. حالا دیگر برایش فرق نمی کرد که جهان بیرون چه می گوید. چیزی که برای او مهم بود تنها نوزاد کوچکش بود. دخترک را در آغوش گرفت و بوسید. احساس کرد که هر لحظه از زندگیش به معنای دیگری پر شده است. آن لحظه که چشمان دخترش به او خیره می شد، همه دردها و فشارهای روزهای گذشته به فراموشی سپرده می شدند و دخترش همه دنیا بود. او ماهگل را از سرنوشت ناگوارش نجات می داد. در روزهایی که به کندی سپری می شد. فشارهای زندگی همچنان وجود داشت. زبیده خانم مادر شوهر ماهگل هر روز او را تحقیر می کرد. زنهای همسایه همچنان در پشت سرش پچ پچ می کردند. همه اینها در کنار دردهایی که از شوهرش متحمل می شد به زخمهای عمیق دیگری در دلش تبدیل شده بود. اما با همه اینها ماهگل به دخترش تکیه می کرد. او هر شب دخترش را در آغوش می فشرد و لالایی می خواند. لالایی هایی که از دل مادرانش برمی آمد و به دل دخترک آرامش می بخشید. در دل شب صدای گریه های دخترش را می شنید. اما دیگر نه برای او، بلکه برای او مانند نغمه‌ای دلنشین بود
که از دلتنگی‌های درونی مادرانش سخن می‌گفت. اما همه چیز تغییر کرد. در شب‌هایی که ماهگل به سختی خوابش می‌برد و از جایی که در دلش آرامش نداشت در ذهنش هزاران سوال داشت، یک شب نگران کننده در راه بود. وقتی غلامرضا به خانه برگشت، شب دیگر مثل شب‌های گذشته نبود. صدای قدم‌های سنگین او در راهرو پیچید و ماهگل که تمام شب را بیدار مانده بود، به سرعت به گهواره دخترش رفت و او را در آغوش گرفت. صدای غلامرضا به گوشش رسید که می‌گفت: این بچه کیه؟ کی اینجا آوردش؟ ماهگل که برای اولین بار در طول مدت زندگی مشترکشان به خود جرأت داده بود، با صدای لرزان به غلامرضا گفت: این دختر من است. هیچ کس نمیتواند او را از من بگیرد. غلامرضا با چشمانی که از خشم درخشید گفت: از این دختر خسته شدم. این هم بچه پنجم من است، دختری که هیچ فایده ای برای من نداشت. اما کلمات او دیگر به ماهگل آسیب نمی رساند. او از این لحظه به بعد دیگر ترسی از هیچ چیز نداشت. دلش به دخترش تکیه می کرد و این عشق مادرانه بود که در مقابل تمامی سختی ها مقاوم بود. با گذشت روزها فشارهای زندگی بر دوش ماهگل سنگینی بیشتری می کرد. نگاه‌های سرد و بیرحم غلامرضا همچنان در دل او زخم می‌زد و کلمات تحقیرآمیز مادر شوهرش زبیده خانم همچنان در گوشش طنین انداز بود. اما ماهگل دیگر تحمل این فشارها را نداشت. هر شب وقتی به دخترش نگاه می‌کرد، قلبش پر از احساساتی متناقض می‌شد. از یک طرف نگرانی از آینده‌اش داشت. از طرف دیگر به این نتیجه رسیده بود که هیچ چیز نمی‌تواند او را از دخترش جدا کند. در دل شب‌هایی که تنها صدای گریه نوزادش و زوزه باد در بیابان به گوش می‌رسید، ماهگل به خود قول می‌داد که هیچ گونه اجازه نخواهد داد که این بچه را از خود جدا کند. اما دنیای اطرافش همواره در حال تغییر بود. در یکی از روزهایی که ماهگل در کنار دخترش نشسته بود، زبیده خانم وارد شد. نگاهش از سر تحقیر بود و کلماتش مثل تیغ بر روح ماهگل فرود آمد. دخترهایی که تو میزایی فقط دردسر درست میکنند. اینجا همه به تو میخندند اما تو هنوز از خودت نمیفهمی. این جمله ها همانطور که همیشه ماهگل را آزار میداد، این بار هم دلش را به درد آورد. اما او دیگر نه گریه میکرد نه از خود دفاع میکرد، تنها به دخترش نگاه میکرد و به یاد میآورد که برای او، برای این کوچکترین موجود، همه چیز را فدای عشق و احساسات مادرانه اش کرده بود. در دل شب‌های تاریک و بی صدا ماهگل تصمیمات سختی می گرفت. او روز به روز خود را از زندگی گذشته‌اش دورتر می دید، اما هیچ چیزی نمی توانست محبت و عشق مادرانه اش را از او بگیرد. اما در روزهای بعد اتفاقات غیر منتظره‌ای شروع به رخ دادن کردند. یک شب هنگامی که ماهگل در کنار دخترش نشسته بود، صدای قدم‌های سنگینی از بیرون خانه به گوش رسید. او به سرعت بلند شد و به سمت در رفت. در حالی که قلبش به شدت می‌زد، در خانه را باز کرد. غلامرضا با چهره‌ای سرد و مغرور وارد شد. نگاهی به دخترش انداخت و سپس به ماهگل گفت: امشب دیگر نمیتوانم این بچه را تحمل کنم. همه زندگیم تحت تاثیر او قرار گرفته. ماهگل که برای اولین بار احساس آرامش در دل خود میکرد با صدای محکم و مطمئن گفت: این دختر من است. هیچ چیز نمیتواند او را از من بگیرد.
غلامرضا لحظه‌ای متحیر ماند و سپس با صدای آرامتری گفت: من نمیتوانم او را قبول کنم. اما ماهگل دیگر هیچ ترسی نداشت. دلش پر از امید بود و میدانست که در نهایت این دختر کوچولو به او کمک خواهد کرد تا از این وضعیت طاقت فرسا رهایی یابد. در همان شب ماهگل به یاد حرفهای مادر شوهرش و فشارهای زندگی افتاد. ولی چیزی که او را به ادامه دادن امیدوار می کرد عشق به دخترش بود. او دیگر از حرفهای مردم نمی ترسید. دیگر نمی ترسید که دنیا از او انتقاد کند یا تحقیرش کند. در دل شب در کنار دخترش او به آینده ای متفاوت فکر می کرد. صبح روز بعد تصمیم گرفت به خانه پدرش بازگردد. در دلش می دانست که این تصمیم ممکن است باعث ایجاد اختلاف جدیدی شود. اما چیزی که مهم بود آرامش و سلامت دخترش بود. او به این باور رسیده بود که تنها مادر بودن و مسئولیت پذیری نسبت به دخترش تنها چیزی است که باید به آن پایبند بماند. با این تصمیم ماهگل به سوی خانه پدرش روانه شد. در دل شب‌های تاریک و بی صدا که هیچ کس جز خودش و دخترش نمی‌دانستند راه خود را ادامه می‌داد. ماهگل به خانه پدرش رسید در دل شب، در حالی که دخترش آرام در آغوشش خوابیده بود. به درب خانه پدرش رسید در این ساعت از شب. همه خواب بودند، اما ماهگل تصمیم گرفت در را بزند و همه چیز را رو به پدرش بیان کند. صدای قدم‌های پیرمرد از داخل خانه شنیده شد. در باز شد و پدرش با چشمانی خواب‌آلود و نگران به او نگاه کرد. ماهگل، ساعت چنده؟ چه اتفاقی افتاده؟ ماهگل سرش رو پایین انداخت و با صدای لرزان گفت: پدر، من و دخترم دیگر نمیتوانیم در خانه غلامرضا زندگی کنیم. او دیگر ما را نمیخواهد. باید اینجا بمونیم. پدرش با نگاهی پر از نگرانی و دلسوزی به او نگاه کرد. بعد از چند لحظه سکوت دستش را روی شانه‌اش گذاشت و گفت: بیاین داخل. هیچ وقت نباید فکر کنی که جایی برای شما نیست. خونم همیشه خونه شماست. ماهگل در دلش کمی آرام شد. اینجا دیگر تنهایی جایی بود که می توانست پناه بگیرد. این خانه پر از محبت پدر به او قدرت میداد تا به دنبال آرامش برای خود و دخترش باشد. او نگران آینده بود، اما نمیدانست که در این خانه حداقل دیگر کسی نیست که او را به خاطر بودنش با دخترش سرزنش کند. روزها به آرامی می‌گذشت و ماهگل در خانه پدرش زندگی جدیدی را آغاز کرد. او و دخترش به کمک پدرش روزهای سخت را پشت سر می‌گذاشتند. در دل شب‌ها وقتی همه به خواب می‌رفتند، ماهگل در گوشه‌ای از اتاق به فکر می‌پرداخت. فکر می‌کرد به آینده‌اش، به آینده دخترش، به تصمیمات سختی که گرفته بود و به آنچه که در این مدت گذرانده بود. در دل شب ماهگل به صدای گریه نوزادش گوش می‌داد. هر شب او را در آغوش می‌گرفت و لالایی می‌خواند. در دل شب‌های آرام و سکوت او به این فکر می‌کرد که هیچ چیز نمی‌تواند عشق او به دخترش را تغییر دهد. این دختر تنها امید و عشق زندگیش بود. اما روزی از روزها غلامرضا دوباره به خانه پدرش آمد. چهرهش غمگین بود و چشمهایش پر از شرم و پشیمانی. او به ماهگل نزدیک شد و گفت: ماهگل، میخواهم از تو عذرخواهی کنم. من اشتباه کردم. من فراموش کرده بودم که عشق به خانواده یعنی احترام به همه اعضای آن. ماهگل به او نگاه کرد، اما هنوز به سختی میتوانست کلماتش را باور کند. تو با ما چه کردی؟
چرا باید اینطور با ما رفتار می‌کردی؟ غلامرضا با آرامی سرش را پایین انداخت. من واقعاً پشیمانم. اگر تو و دخترت دوباره بخواهید خانه همیشه در اختیارتان است. ماهگل لحظه‌ای در سکوت به او نگاه کرد. قلبش در حال تپش بود. اما چیزی در دلش به او می گفت که این فرصت را از دست ندهد. او به یاد مادرش افتاد که همیشه می گفت هر چقدر هم که زندگی سخت باشد به یاد داشته باش که همه چیز می تواند تغییر کند. وقتی آدمی پشیمان باشد باید فرصت دیگری به او داد. با صدای آرامی ماهگل گفت من و دخترم برای همیشه تصمیم گرفته ایم. به خانه پدرم برگشتیم و اینجا برای همیشه در عما خواهیم بود. اما من نمیتوانم فراموش کنم آنچه که تو با ما کردی. غلامرضا سرش را پایین انداخت و گفت من میفهمم و میدانم که هیچ چیزی نمیتواند از آنچه که انجام دادم جبران کند. تنها چیزی که میتوانم بگویم این است که امیدوارم روزی همه چیز درست شود. ماهگل در دلش یه لحظه تردید کرد، اما بعد از لحظه ای سکوت گفت وقت برای جبران گذشته ها گذشته است. من تنها به آینده فکر می کنم. ماهگل و دخترش به آرامی زندگی جدید خود را آغاز کردند. روزها پر از کارهای ساده و آرام بود. شبها وقتی ماه در آسمان می درخشید و باد ملایمی از دشت می وزید، ماهگل در کنار دخترش در آغوش یکدیگر خوابیدند. زندگی آنها تغییر کرده بود، اما عشق و محبت مادرانه هیچگاه تغییر نمی کند. حالا ماهگل دیگر نه از نگاه‌های بیرحم غلامرضا می‌ترسید و نه از فشارهای جامعه. او فقط به دخترش نگاه می‌کرد، به چشمان معصوم و پر از امید او. دخترش کوچکترین دلیل برای ادامه دادن، برای تحمل سختی‌ها، برای جبران تمام کمبودهای گذشته بود. زندگی ماهگل و دخترش در کنار پدرش ادامه داشت. روزها با کارهای ساده دلی آرام تر از گذشته داشتند و شبها در کنار یکدیگر به خواب می رفتند. ماهگل هر روز از گذشته های تلخ می آموخت و با دلی شجاعتر برای آینده تلاش می کرد. دخترش حالا بزرگتر شده بود و چشمانش درخشانتر از همیشه می درخشید. ماهگل دیگر به هیچ چیزی جز عشق به دخترش و آینده‌ای بهتر فکر نمی کرد. غلامرضا دیگر از آن مرد بی احساس و سرد گذشته نبود. او هر روز به خانه پدر ماهگل می آمد و سعی می کرد تا رفتارهای گذشته‌اش را جبران کند. اما ماهگل همچنان از او دور بود. قلبش دیگر جایی برای او نداشت. او حالا به چیزی بیش از آنچه که از غلامرضا خواسته بود نیاز داشت. او به آرامش، به احترام، به محبت بی‌پایان دخترش و به احترام خودش احتیاج داشت. یک روز غلامرضا که به خانه پدر ماهگل آمده بود به او نزدیک شد و گفت ماهگل، من هیچ وقت نتوانستم تو را درک کنم. هیچ وقت نفهمیدم که برای تو چه فشاری بوده است. به خاطر اشتباهاتم از تو معذرت می‌خواهم. ماهگل به او نگاه کرد، اما چیزی در دلش تغییر نکرده بود. او دیگر از این پشیمانی‌ها چیزی نمی‌خواست. در حالی که دخترش در کنارش بازی می‌کرد، لبخند ملایمی زد و گفت گلم، گاهی اوقات گذشته‌ها آنقدر سنگین می‌شوند که هیچ کلمه‌ای نمی‌تواند آنها را پاک کند. تو را بخشیدم، اما برای من همیشه آینده مهمتر از گذشته است. غلامرضا لب‌هایش را به هم فشرد و سرش را پایین انداخت. او به این نتیجه رسیده بود که هیچ چیزی نمی‌تواند ماهگل را دوباره به گذشته برگرداند، اما در دلش امیدی جدید می‌کاشت. امیدی به این که شاید بتواند یک روز در دل دخترش جایی پیدا کند. ماهگل دست دخترش را گرفت و به او نگاه کرد. نگاهش پر از عشق و امید بود. به دخترش گفت خدای بزرگ همیشه ما را از این سختی ها رها می کند.
اینجا کنار هم ما می توانیم هر چیزی را که می خواهیم بسازیم. دخترش با چشمهای درخشانش به او نگاه کرد و سرش را به علامت تایید تکان داد. ماهگل در دلش آرزو کرد که دخترش هیچگاه درد و رنجی که او کشیده بود تجربه نکند. او می‌خواست دخترش همیشه در آغوشی پر از محبت زندگی کند. در همین حال ماهگل به سوی آینده قدم برداشت، به سوی دنیایی که هنوز برایشان پر از سؤال بود، اما هر روز با امید و عشق تازه‌ای به آن نگاه می‌کرد. ماهگل با دلی که حالا از ترس‌های گذشته آزاد شده بود، در کنار دخترش زندگی جدیدی را آغاز کرد. زندگی که هیچ چیزی جز آرامش و عشق در آن جایی نداشت. در دل شب‌های تاریک، در میان بیابان‌ها و خانه‌های ساده، آنها به آرامش واقعی رسیدند، زیرا در هر گامشان قدرت عشق مادرانه، شجاعت و امید به آیندهشان را هدایت می‌کرد. داستان ماهگل و دخترش همچنان در دل مردم روستا باقی ماند. داستانی از فداکاری، شجاعت و عشق مادرانه. داستانی که به آنها یادآوری کرد که هیچ چیزی در زندگی مهمتر از محبت و درک یکدیگر نیست. حتی در سخت‌ترین لحظات همیشه یک نور در دل تاریکی برای کسانی که در جستجوی آرامش و حقیقت هستند وجود دارد. امیدوارم داستان امشب شما را به دنیای آرامش و سکون برده باشه و ذهنتون رو از دغدغه‌های روزانه رها کرده باشه. آیا حس می‌کنین که خواب کم کم در حال نزدیک شدنه؟ در خواب‌های خیالی ما هر شب داستانی متفاوت و جذاب داریم تا شما رو در سفر آرامش به دنیای خواب همراهی کنیم. اگه دوست دارین هر شب یه قصه جدید و دلنشین رو بشنوین و تجربه آرامش هر شب رو از دست ندین، فقط کافیه با ما همراه باشین. کانال رو دنبال کنین تا همیشه اولین نفری باشید که قصه های شبانمون رو میشنوید. اگر از این شب و این قصه لذت بردین، خوشحال میشیم یک لایک و نظر دلگرم کننده از شما داشته باشیم. و برای اینکه همیشه با ما همراه باشین، کافیه زنگوله رو فعال کنین تا هیچ یک از داستان‌ها رو از دست ندین. شبتون آروم، خوابتون عمیق. تا قصه بعدی، خدا حافظ و شب خوش.